پینترست در بردم. آها در اومد. نه در نیومد. چطوری؟ به یه ولاگ دیگه خوش اومدید با من. صبح من ویهان رسوندم به خاطر اینکه امید دیشب رفته بود تهران، دیر رسید. بعد ویهان دیشب با من اتمام حجت کرد، گفت فردا صبح تو من میبری یا بابا خسته است. گفتم باشه من تو رو میبرم. از اون ور رفتم سبزی خریدم. یهویی هوس مرغ رو که توی 2 تا ولاگ قبلی درست کرده بودم، اسمشو هنوز بلد نیستم. من خودم بهش میگم مرغ هندی چون این غذا برای هنده، من اسمشو گذاشتم دیگه مرغ هندی. اینو درست کنم هوس کرده بودم. این سبزی‌ها رو میخوام پاک کنم. مرغ گذاشتم پخت. دفعه قبلی با سینه مرغ درست کرده بودم ولی امید چون دوست نداشت گفت دیگه این دفعه با این درست نکن. الان همین رونه مرغ گذاشتم بپزه و بریزم توش. صبح کلی وایسادم تو صف سبزی. به خدا این غذا رو خیلی دوستش دارم. خیلی سری قبل که خیلی خوشمزه شده بود، دارم که این دفعه هم خوشمزه بشه. مثلا 10 تا 11 ورزش هم میکنم تا اینا هم بپزه. این کفشا رو بیهام به دنیا نیومده بود من خریدم. هنوزم که هنوزه اسکیچره، همین رو میپوشم برای ورزش. یه هیچ کفش دیگه‌ای نگرفتم. انجامش دادم با این هندزفری داغون. البته همون شد، سردم کردم. سوی مخصوص هستم کارگردانم نیافته، هنوز نخریدم. سه هفته دیگه تولد ویهانه و من احساس عجیبی دارم. پسرم داره 9 ساله میشه. دیشب ویهان پیش من خوابید چون باباش تو راه تهران بود. همینطوری گریم گرفت. داشتم گریه میکردم. ویهان منو دید، گفتش که چرا چشاتو میمالونی؟ گفتم این چشامو دارم ماساژ میدم. گفت آها ماساژ میدی. نمیدونم چه احساسی، یعنی خب خوشحالیش که مطمئنا خوشحالم ولی از یه نظرم ناراحتم داره بزرگ میشه. و اینکه هیچ تصمیمی هم نگرفتیم هنوز بر تولدش میخوایم چیکار کنیم. باباش میگه تولد نمیگیریم، حالا بازم معلوم نیست. احتمال زیادش از خانوادگی بگیریم تولدشو. الان موقع خوبیه برای گریه کردن چون دارم پیاز خورد میکنم.
من وقتایی که میخوام برم همون بعد موهامو نمیخوام بشورم از این کلاه‌ها یه دونه خریدم میذارم رو سرم اینطوری و موهام خیس نمیشه. میرم دوشمو میگیرم. من دارم میرم بیرون. وقتایی که میخوام برم بیرون داشتم قصه‌ام میگیره، مخصوصا اینکه برای یه کاری باشه، حالا برای گردش باشه مشکلی ندارم، ولی وقتی کار داشته باشم اینطوری هم که بازم باید برم بیرون. قبلا اصلا اینطوری نبودم، مجرد بودم. هر روز از مدرسه میومدم خونه به مامانم میگفتم خب مامان امروز کجا بریم، یعنی هر روز تقریبا بیرون بودیم. ولی دیگه بعضی که ازدواج کردم حالا نمیدونم به خاطر اینه که یه مدت تهران زندگی کردم، بعد اونجا تنها بودم دیگه، هیچ جا نمیرفتم، به خاطر اونه من خونگی شدم، بچه خونگی. اصلا حوصله بیرون رو ندارم. الان یه مدت یه ذره دوست پیدا کردم میرم بیرون. قبلش که دیگه کلا خونه بودم، مامانم به زور بعد منو میکشیدن بیرون از خونه. از خونه بودن لذت میبرم. کلا یکی از آرزوهامه که یه خونه ویلایی به سبک و سلیقه خودم داشته باشم. آرزو بر جوانان عیب نیست. من چند سال پیش از اونجا که میدونی کاری رو انداختم و دیگه کار نمیکنم. تولید بارونی‌های طراحی‌های خودم بود. کرونا شد، بعدش هم که توی همون دوران کرونا من می‌خواستم کارامو بفروشم. خب اینستا نمیتونستم فعالیت داشته باشم، وجدانم اجازه نمیداد که اینستا فعالیت داشته باشم. میرفتم با مغازه‌دارا صحبت می‌کردم که بتونم کارامو بدم به اون. خب خریدم خیلی کمتر شده بود، اصلا قبول نمی‌کردم. بعد به یکی از این مزوندارا گفته بودم، اونم مثلا گفت نه فعلا من نمیخوام کسی رو توی مجموعه‌ام و اینا. بعد یه سال میگذره از این قضیه، بعد من کلا از فکرش در میام، با اینکه کارامم آماده بود. گفتم اگه بخوام کار را بندازم باید قشنگ با پیش زمینه قوی کار را بندازم، نه اینکه 4-5 تا بدوزم و خیاطم مطمئن باشم که حالا کارامو بتونه به موقع بده و اینا. از این نظر گفتم خیالم راحت باشم. یه سال میگذره، بعد من میام تو این مزونه، من توی لباس نگاه کنم و این مزونه منو میشناسه، میگه تو همون نیستی که پارسال اومده بودی کاراتو به من نشون دادی، برای من فرستادی اینا که من بذارم توی مزونم، الان میتونی بیاری؟ بعد من میتونی موندم، گفتم واقعا الان بیارم؟ اون موقع تابستون بود. گفتم من الان چیزی طراحی نکردم چون نمیخواستم کار کنم، من دیگه میمونم، پس برای زمستونیامو میارم اینجا میذارم. اینطوری شد که در اصل من دوباره کارمو شروع کردم. یعنی در واقع نمیخواستم اصلا ادامه بدم این کارو فعلا، یعنی نمیخواستم اصلا شروعش کنم. یعنی کس مناسبی رو پیدا نکرده بودم برای کارم که بتونه سر وقت کارا رو بده، چون پیش زمینم قوی نبود نتونستم ادامه بدم و خودم هم تو فکرم بود که کلا مثلا همین 1 سال باشه فعلا ببینم حالا وضعیت چطوره. دیگه چی دیگه کار نکردم و بعد پارچه ها مونده. بعد من یه دونه پالتو طراحی کرده بودم، هیچ وقت اینو کارم اونقدر پیشرفت نکرد، اونقدر فروش نداشتم دیگه، اینو اصلا نمونهش هم حتی ندوختم و الان پارچه‌شو داشتم. گفتم خب من الان چند سال این پارچه رو دارم، من قبل از تازه 1 سال قبل از اینکه کارم را بندازم پارچه رو خریده بودم. من بذار برم برای خودم یه پالتو بدوزم. بعد از اونجایی که خودم خیاطی بلدم ولی بیشتر موقع حوصله خیاطی ندارم، دادم به خیاط بدوزه برام. الان دارم میرم اونو پروف کنم. ولی این پالتو ساده دادم که اینطوری بلند باشه، اوورسایز بلند نداشتم، چون اصلا من لباس توجه کرده باشید مانتو یا پالتوی بلند اصلا ندارم. گفتم بذار یه دونه بدوزم حداقل خودم داشته باشم. این پارچه ها مونده اینو میپوسه. حالا کلی پارچه بارونی دارم توی انبار بابام گذاشتم، اونو نپوسه خوبه به خدا. گفتم ساعت 10:30 میام، الان 1:11 هنوز نرسیدم. من 2 ساعت خوابیدم بعد نهار، ساعت 6:30. البته الان بیدار نشدم ولی 2 ساعت نه 1 ساعت و نیم شد خوابیدم. دیشب نتونستم بخوابم، این دیگه صبحم که زود بیدار میشم به خاطر ویهان نمیتونستم واقعا بعد ظهر نخوابم چون فقط 4 ساعت خوابیده بودم. ویهان یه دونه کاردستی داره و از اونجایی که توی ویدیو قبلی بهتون گفته بودم کاردستیشو معمولا من درست میکنم و من ترازو درست کنم، گفتم بذار با هم درست کنیم. اینو ویهان خودش آورده، میگه من میخوام ترازو درست کنم چوب ندارم که، اینو برای من آورده گفته با این درست کن. آفرین به تو، ممنونم، خوش کنم که حواست هست. بعد با لیوان با کانوا وصل کنیم اینطوری. نه کامبوهای مختلفی داریم اینجا، از این رنگ استفاده میکنیم. از این
چی میگی بازم تو؟ فوسول؟ بیهان ترازو درست شد. ببین خودم درستش کردم. خودت درستش کردم. بگو مامانم خیلی زحمت کشید، ساعتها وقت گذاشت، فکر کرد. یه دقیقه درست کردی. بذار تو پیش کیفت یادت نره. بعد اینو بیاری یا ماما، این بر لباسته. من یه دونه کیف میخوام بدوزم. عکسشو از توی پینترست درآوردم. کیف قهوه‌ای هم نداشتم. گفتم خودم بذار دست به کارشم با این پارچه مبلی. مخمل قهوه‌ایه، اینو داشتم از قبل. فکر کنم خوب بشه. چون الانم جدیدن جیرو مد شده. اینم تقریبا مثل جیرو، چون اونقدر مخملش پرزدار نیست، میدونی، بعد چون کلفته خوب میشه برای کیف. از ساعت بگم 11:30 دارم روی الگوش فکر میکنم، دروغ نگفتم. الان ساعت 6 بعد چند تا الگو در آوردم، هی کیفای کوچولو یه دونه دوختم، بعد این درست دیده فهمیدم یه جای الگو اشکال داره، دوباره یه کیف دیگه دوختم ولی با الگوی بزرگ. از این ساکه استفاده کردم، گفتم چیکار کنم، پارچه بی خودی ندارم، میخوام کیف نمونه بدوزم ببینم الگوش چطوره. اینا یه دونه این ساکویی توی یکی از پلاستیکام پیدا کردم، گفتم این خوبه براش دیگه، با این نمونهشو دوختم. این شد و بازم دیدم که یه جایش مشکل داره که دوباره تغییر دادم الگوشو. الگوی اصلی این شد. گوشو عکسشو میذارم این بالا با اندازه، شما میتونید اسکرین شات بگیرید که بعداً خواستید بدوزید. و دیگه همین دیگه، بریم که شروع کنیم به دوختن. این پنسارم برای میدوزم که کیفم عمق بگیره، یعنی یه کفه‌ای داشته باشه، اینطوری صاف نشه کیفم. از توی دسته دارم رد میکنم کل کیفو. 2 hours later من میرم 2 hours later میام. 2000 years later. دوباره مانته داری درست میکنی؟ نه دوباره دارم کیف درست میکنم. کیف؟ در من؟ شرمنده. آها در من. نه در نیمد. در من؟ Yes. ببین این الان اینطوری دوختم، این میره کفش، این دو سم به هم دوخته میشه اینطوری. خب اینو میخوام اینجاشو گره بزنم، وقتا مجبور شدم دسته کیفو اول بدوزم. توی اون نمونه که دوخته بودم دسته کیف وسطش باز بود، اینجا این دو طرف بسته بود، دیدم اصلا ترتمیز در نمیاد دستش، مجبور شدم که این دوشو باز بذارم. الان یه گره میزنیم دستش، گره ترتمیز، تر و تمیز و توپل و مپل. ببین تو خوشگل شد، یه پیچ هم خورد روش. خب حالا اینا رو با هم میدوزیم. وای چه خوشگل شد پاپیونش. پاپیون که نه، یعنی گیرش هم دوست داشتم یه سمت باشه. اول باید دو سمت رو به هم بدوزم اینطوری. خب اینطوری. صد درصد. تموم شد آقا. اصلا فکرشو نمی‌کردم اینقدر زود تموم شه. اصلا خیلی بامزه شد کیفه. خیلی کی میگه روش کردی؟ آره اصلا فکر نمی‌کردم این زودی داشته. باحاله نه؟ اینطوریه دسته اینطوری.
اونجوریه. ببین چه بامزه است. توشو ببینم. توش چی نیست؟ خیلی باحال شد. فردا میخوام با دوستان برم بیرون اینو بندازم. میخوام با دوستان بریم بفرم بیرون. آره. خواهد زبان پس بریم. زبان صبح نمیرم که بعد میرم. حالا یه دونه برقص. پنسا هم که اینجا دادم باعث شد که یک کفی داشته باشه کار. بعد دیدم که گره زدم و خیلی بامزه شد. فکر کنم فردا با تیپم خیلی بیاد. اینو بندازم. من دارم آماده میشم با دوستم بریم بیرون. دوستان بعد میخوام کیفی که دوختم بردارم شما هم ببینید با این تیپ هم چطور میشه. خب حال شروع کیف عزیز این چقدر با تیپم میاد خیلی ماما میشه ببینید تو چقدر با کلاس شد. چی بدم تو؟ اینو چرا میخوای بدی تو؟ بیا این وقت خه اینو بده بیرون. فقط زیر پیرم رو باید بدی تو. دیگه من برم اینکه نو مشکلم بیا نمیذاره فیلم بگیرم. ما از این 20 نمیدونیم حتی لایک کنید سابسکرایب کنید زنگوله بغلم بزنید. تمام خدا میگه همون زنگوله است. زنگوله بزنید تمام میشه. این میبینید که دقیق رنگ شلوارمه. دقیق نه یه پرده فرق میکنه رنگش ولی خوب شد. تیپ عجب خوبی زده خودش. چه خوبه بابا سلام سلام سلام